صحابی جلیل القدر به زنش گفت که تو مثل مادرمی. زنم خیلی دلخور شد. رسول الله صلی الله علیه و سلم در حیات بود، چادرش رو جمع کرد و رفت خدمت رسول الله صلی الله علیه و سلم که شکایت شوهرش به درگاه خدا بکنه. رسول الله متوقف کرد صلی الله علیه و سلم، گفت رسول خدا، همون که گریه میکرد گفت این اوس میبینی پشت سر تو نماز میخواند، تو سران پیری به من میگه که تو مثل مادر من هستید و آمدم که شکایت شوهرم بکنم به درگاه خدا پیش تو هم گواه باشی. خداوند صداش گوش میداد از بالای عرشش. هنوز صحبت این پیرزن تمام نشده بود که آیه قد سمع الله نازل شد. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي الى الله والله يسمع تحاوركما. خداوند شنید صدای اون زنی که آمد پیش تو شکایت شوهرش میکرد که ازش مظاهره کرده. و بعد خداوند گفت چرا این همه دروغ میگید؟ کی زن مثل مادره؟ گریه یک زن الله میشنود. مظلومه. آیه نازل کرد و چند تا جمله گفت جلو پیامبر صلی الله علیه و سلم به شوهرش که هر کسی بود آب میشد. خوب گوش بدید. پشت کردن به نعمت یعنی این. زنه به شوهرش اوس گفت که مرد، وقتی من جوان بودم میوه جوانی منو خوردید، نگفتی مثل مادرتم. خوب تعبیرش گوش بدید. گفت میوه جوانی من خوردید، نگفتی مثل مادرتم. تا تونستی از زمین من یعنی رحمم برای خودت کش کردی، بچه درست کردی. حالا که نازا شدم، میوه جوونیمو از دست دادم، دیگه نمیتونم برات کارساز باشم، حالا میگی مثل مادر منید؟ خاصیتی نداره دیگه.